به نام عشق. برگه های طلاق رو امضا کردیم، بدون مکث، بدون تردید، یا حداقل من تظاهر کردم که تردید ندارم. وقتی از دفتر خونه بیرون اومدیم، نسرین یهو گفت مهرداد منو ببوس. چشمام در جا رفت سمتش. باورم نمیشد این حرفو زده باشه. نه که ازش بعید باشه، ولی ما دیگه طلاق گرفته بودیم. لبم رو تر کردم. مردم اطرافمون ایستاده بودن، نگاه میکردن. اما این نگاه برام مهم نبود. چیزی که تو ذهنم میچرخید این بود که نسرین چرا باید چنین درخواستی بکنه. یکم عقب رفتم. حتی حس کردم که شاید داره امتحانم میکنه. نسرین ما تموم شدیم. این کار چه معنی داره؟ لبخند زد، اما نه یه لبخند واقعی. اونجوری که انگار خودشم نمیدونه چرا این حرفو زده، اما زده. فقط تحملشو داری؟ تحمل چی؟ اینکه بدونی چی یادت رفته. چیزی تو لحنش بود که دلمو لرزوند، ولی گفتم بگو. سرش رو یه طرف دیگه چرخوند. بعد با همون لحن خسته اما شمرده گفت شب اول ازدواجمون یادته چی گفتی؟ دلم ریخت. نفس عمیقی کشیدم. میدونستم داره چی میگه. توی ذهنم، توی اعماق یه خاطره گوبار گرفته چیزی داشت که خودشو نشون میداد. تو پیشونی منو بوسیدی و گفتی این بوسه تا ابد اینجاست، یادگار من و تو. آروم پلک زدم. اون لحظه یادم اومد، کاملا یادم اومد. من پرسیدم اگه نشد چی؟ تو گفتی بوسه تو پس میگیرم. چیزی از درونم فرو ریخت. دستم مشت شد. مردم داشتن نگاه میکردن، اما من دیگه اونا رو نمیدیدم. فقط نسرین بود که ایستاده بود، آروم، محکم، اما شکسته.